خاطنو یک لاین استش نه مرد دیگر لاین علمی تا دسته پای از ما سامان ببره انشالله اون تا دکانداری نو نه با خدا که من کل از رجا که من تا دکان که صفایی دست معمول یا خود آدم بلی آدم گرنگی نه این کتاب را تطرق کن والله دکانداری از ما دیروش با خدا دیروش اخبار قسم پیدا شد اخبار قسم آمده پیش دکان مزایمت نخدمت یارا اسکولم چیه گجیب جایه با خدا آدم کی مورا استادا شموت تا غدوس هستا کی والله آدم ذره برابر مزاحمت داشتاشا کی موگیا با خدا همه دماغ آدم پرنا بخی خواه آدم باید عجب درس خانم است که تو موگیا روز خدا منجی بیگاه مشرم تو روز تا بگرم منجی میشی هم در ما مزایمت میم خود تو روز کسیار دی والله اگر تو منجی درس خان باشی یا تو کارگر باشی کاکای چیز بود کده رایی؟ والله که بود کده شما باشه تو احتیاط بو ما تو کنو اولم دم دو نداره یه تکی زدم دیگه ایشم چک مخلا نه حوصله ما اونو گیرد از ما سامان نه ما گفتم دیگه سه بودی چیز بود کده رایی آدم دست خود مخلا بخیزه و سوخه چک دو نمشه باشه که برم ماست کار بار کجا رہی زوئے اسکول رہی ہے اسکول چیز کر رہی ہے چیز حاصل کی دے اسکول تعلیم حاصل کی دو مدام حاصل کی دو تو یک دفعہ صبر کو مدام عزیز یاد تھا این چی رقم آداغا تو چی بفهمید از این چیزا کلان نفرایتی اونر نداره ای غم آدم دور نغم والله ما اول دفعه شکل سیگریٹ نسوار غم آدم دور کنه از شما گفتو به فایده ما رفتم اسکول برو یاسم اسکول برو بخی نشه ما خراب کن یک دیگه اشپورت همون نی با خدا نانی کم بود که همین بوی برگده آسوی چیز کٹ تو مونی ایج ما سن کتاب تو مکن با خدای نه اینا رختو کدر اینا زوی پیش خطو با خدا چی مای تر برگده قچ پوٹلی بازی نو ما سن کتاب تو مکن زوی تو کنو دیگه نگه نینا ترمیز نو ابا گیدت مانی بیسره چیز تاره نیسون آدمی تا کٹ دوغنو بقت قصدار بادشی لالا ابا چه استقل بگی ایج ما این کتاب میخوانم سن کتاب تو میریم دفعم کٹ تو منی سناده ابا دروی سن تو کدنیم نیا خوبا آدم دیگه سن تو خیلی خانه زیم آباد دمی کوچکی های بدرف مورا آدم سنوبزم اگر تو آنه که منیم زم قیچیخ نزد تو که اگر آدمی دم جوانی کایفا اثر را میرای بروخ بلیشم بانشده از این بعد باریک کوچک درید منیم زیم یک دیگه خلال رفتون نیدید خوب خواه زهیه باکل یار زهیه بور دیگه سنکار بخشی یار باکل خوب شده مادی اگر نما اور دادم اخشی اک کردم باز خانه تا بعد کم زیریش سفید مایا کدی زهیه دیگه زهیه اگر نام بودم خوب بدبخت کشته دی های مردم کشیشت مگه باکلو بیوسلای ایزن زوستور کتاب نی شکر داد از مایی بابایی
میشم پیدا شده بلا ولی معلوم نیست کجا پیدا میشم گمم نمیشم زیمونتر یارا صبر که کدام دختر ماره بیلر دم شماد امورا والا بلیتر میدم ده پیش از موخو بیزم از اول تر کدایا مو دیگه کار نداره دیگه دخترو که از پای گلی آمد مبرید از سر گلی مرسلی از سر گلی دیگهش آورده از پای گلی مرسلی اگر دختر آدم بود از خانواده خوب بود آن روی خیرسته دیر میشه اگر روسون از مویل مکچیل مکر که مهم خدا گز که از کمی داشته شد کده بزنه و دختر که سونه از ما است تو خانه یک سون دندون میدی از ما باید تو خانه یک سون کمر خم بودی از تو خانه این کمر از خود خطاب کو بخط بگی تو دکس کمر بال کده واسطم امروز امیر خمام زنجای بات کده کم منم بابا چه تو از خود اسکول مکتب کاربار نده از علی صبح مایی تو منجی میشه تبیگر میزنی همی گیره که صندوقان از من مزخندیک دمه بس وانگیخ توش گرفتن پس مورد از نیستی تو نه چی آدم دخته میگه امروز اومد کردم کربلایی توی در پیش دکان خود سوزی چطور کس کده که یه سیمه نمسته ما مگه موافق یه سوزی نیه یه نسوار تو کدنی برو بچه از کار برو اسکول داره اسکول برو اگر دیگه کار نداره خب بیا اینی توف کده اینیار صاف کن ما تو روپی میدیم تو من روپی نشان میدی؟ آتیم دست چله اخص روپی رایی نه خدیم زی علاف مالاف خود درم میخرو او بچه انمو آتیم تور خراب کده نه روپی رایی نه خبر نداره که بچه اسکول موره نموره دست میخوانه نمیخوانه یا مادر تما یک روز انداز اسکول اول نمیگره که همین بچه که ما در اسکول دهیم همین درس میخوانه نمیخوانه چیز کار نه و تو دهی اگر پیسه از توی قداره بره جای دیگه بشی پیش دکان از من همین نسوار تو که در تبیگر نشی نه بارستون درس ماست که برو دخانه آبایی مگه حال عزیز استو چیز بگی دا اسکول که باری استاد مگه دخانه آبایی میگن دا اسکول استاد میگن آلی این روزی بدیر تو همی دکاندار گب خانه ما میگن باری هر استیشن رو بدل کنی جید مزنیه با خدا عجب جایا نه آبایا نه استادا خدا کم دکاندارم باشه از زیر پایم جویم رهیه درو این من عجب جایا هوا می چلا که آدم ٹھنڈا من ٹھنڈا یا خوی آتش اوکاده تو اولا که کاروبارشی خوب نبود نسوار خوب مزگی جورم کرد آلی جور نه که نسوار از او قنجغه گنده بغل خدا کمی ذره برابر فرق کنه یاره نیو اون روز کمن دمار دادم آخه و بچه چرا؟ خبر نیم این زمین رنگ بچه معلوم با که آدم باشه این کتن زو آدم هایی که چرس و چینه شراب میکشه باید مستسن اسکول کن باید یاره این یک انسان جای به خدا که نه یک دختری خوب تیر باشه نه یک گندوال صبر کو کجا برم با خدا اسکول هم یک جای بوده بوری اسکول بوری که چی علاوالا کی هم ده
شو ها؟ جای بدی حسن شو اسکول آمدم یک لحظه اسکولم بشی الو سلام علیکم و علیکم سلام بچین شباش و بچه بال شو سلامات سر که همده بیل بایا سرخواه روز مایا مو بعد سالا یک روز مایی بیدیم مورد آلمو بیشید شباش او مای 14 ده به خدا بعد از یک ماهوش کدو باش توی استاد شباش این تصدیق کجا بودی ماشاءالله از تو سرماسته پرساندم تو کجا بودی تو از ما پرسانی نه ما از تو پرساندم خیره ببخشی کجا بودی یک خزده که ما در اسپیتال ناجور خواه بودم امی یک نفر اول نبود که استاد عزیز گفته شد ذوالفقار ده کجایه چه قاعده زیر تو کو بیخی دروغاش لوگ میشه پورا روز قد نماز پڑھ یک سنگا ما ناجور تو بچه توی خزده ناجور بودی آن خیره بیشی شباشی یالی تو بعد از یک ماه در مکتب مایی بسازختی خوشیده چپریخ ششتن نمی تو سر ما از اسپیتالم دم اسپیتال هاش خلاص داد از تو بچه خدا نجات بده تا یک مانم اون تو سیدن جواب پست پشت ایر کده میلی دیروز نه چه سال که دن بیاد کده او بچه در اسکولم تیست میگرم در جا تیست میگره دیگه خواه طالب سن شما استاچین اما definition in noun بخشی از ما بودی Noun in the name of Allah. Noun is the name of everything. یک دانه چکنه اگزامپل هم بگی بخشی چی؟ ذوالفقار چیه؟ اگزامپل گفتو بابا چی همه خیلی تو نام از برگی استاد گفتی تو به استاد نگی مایت ندارم بابا چه چوب بشید علی شما استاد شید شما definition adjective را بگید Adjective is a word which shows goodness and badness of noun and pronoun. خواه یک دانه اگزامپل هم بخشش جور کد ذوالفقار is a good boy. معنایشی ذوالفقار کسی خوب بچه او روز آخری روز از این دنیا بر ذوالفقار خوب بچه جوش نه بشاوش صدقه بیت شنون صدقه اخلاق تو شنون نور بندیم بنده دل مک دفعه استاد شد سر ششتکی نمشه؟ ششتکی نه از کجا ششتکی میشه بچه استاد شد امی تو خوفته ما یک دفعه در اسکول میریم ما 14 که ده یک ماه برو میشه امی تو که یک ماه پیش ما تو درس ده بودم امور بخش از ما بگی یاد کده؟ خوش دست پرسان کن مادر اسپلینگش بگی سر ایشت ندارم چه سنگه یا برو فادر اسپلینگش بگی آه سر تو گروهش پرسان نک دیگه خواه خیر تو گروهی ام اسپلینگ که چه بگی؟ ایش گروه یاد دارم بگیم؟ اره بگی شاش C O M P J T بشی خواهد تو کل کنه بشی آسوخ دست خاندانیه تو در کلاس باید دیگار خراب موری بیشتا بشید سر ما کمچر نی که بچهش ده یمور طرف مندید بایره بیشتا باش از تو دیگه امیده ما نداره شما کس خود نسل جوان مگین ما کس جامعیت جور مگین همین جامعیت شما چطور جور مگین ما دمزی ایرانو در کلاس 40 نفر است از مابین 40 نفر 5 نفر سو بیدا میفهمن یعنی مردم که علمی چشتا تمامیش میگم ما کس اولادای خود اسکول دهیم خدا خبر روانت میگره نمیگره معاشره از ما بله شاگرده استاده اگر شاگرده از ما ایتر خانهش خراب باشه خود ما چیز رقم پیش بریم ما بخی صد افسوس میکنم صبح شما نمر نفره هستن که مردم سنبال مونین خانه سنبال کنید نمیشین مرتیکه هستن خرج خانه میرین از شما خیلی امید نیایدیم بیشتر که ما چند سالای ذهنی کنم بخی چیز میتیاب نزد سر امی چیز خدا عذاب میدن پیش کنده خر سوره یاسین خواندن چی فایده؟ از اوی چیز گفتی؟ ذوالفقار چند بشید از توره چی توره از من؟ چی اگه چیز دیگر
بیست که ما چند سواله ذهنی شما پرسان کنم. طالب سین شما استاد چین؟ خوب امید داینده تو چیز میخوای شونی؟ استاد میخوایم تیچر شنو. تیچر چیز خوبی دیره؟ خدا چی خوبی است من بلد نیم ما از این چیز خیر کنیم با بچه قرار بشی مگم استاد میخوایم که این نسل نو که نسل نو را درس بدم. شاباش خوب است چیز است باید کوشش کنیم مرسی. علی شما ایسا چین؟ علی شما بگین چیز میخواین جور شنون داینده؟ سر ما میخوایم قانون بخوانم وکیل جور شنو. والله دازی چیز ماشه از من زیاد نیاز دارم. خب بخوانین بچه ما جور بشین کوشش کنین. این که شما میگین ما قانون جان جور شنوم یا وکیل جور شنوم این چی خوبی دیره؟ سر این سر روز که سر مردم از ما بسیار زیاد مسئله داره. ما میخواستم جوربازی قوم جور شنوم بر قوم حکومت کنم. شاباش بچه بخوانین. اگر شما نخوانین خوب از ما دومید نیاد. یعنی خوب از ما تیر شده. نه با کلو میتنگو کار کنن نه یا جایگو میتنگو. شما نسل نوستین باید شما کوشش کنین. بچه ما خوب چیز است. خب بیشی بچه شاباش بیشی. ماه 14 یک دفعه ساعت شد. سرور مگی؟ آره تو بچه ساعت شد. تکیم دی داینده چیز میخوای جور شنید؟ سر ما میخوایم بزنسمایی جور شنو بزنسمن شاباش خوب کار است. ما باید بیزنس اگر تو خانی مختلف کاربار باید. شما چیز کم میخواین کاربار کنین؟ تنها میخواین کاربار کنین یا نه قدگو که شرکی واسمونین؟ ما خودیم که کمپنی درم خبر دی شاباش کمپنی چیزه؟ دبال خجر نشده که جور شتر ببرم خب چیز کاربار چیز کمپنی است ما باید زود چیز جور میشه؟ این کاربار است که خدمت خلقه والله از تو خمای امید نداشت. خب خیره قبول مونه چیز خدمت است چیز جور مونه مردم را انقام شی دور مونی خوشن که من دماغ شی فرش مونم شاباش خوب چیز. هم دواییار نامش بگیرین یا شما میخواین رقم همزی دواخانه که ما بین علاقه از ما جوشده 2 روز مورد پیش دکتر کار مونه صبحش خوش دکان نزدم که ما دکتر هستم. اگر کوره مدر گرفتم باره گلیم پنسلینگ میده اگر سر مدر کردم همزو دواییار جور نیا نه سر ما از این 2 سال اکسپیریم دارم بابا چه مکانی خوصه چیز دواییار جور این ما بین زور بگیم آره بود سر اگر میشناسم تو بگی خیر سیگریت چیز؟ چاس تریاک نسوارا که آتے سن مانتے ککتا چوب بیشی گفتم دازی که تو همزی یادما چیز امید کن علمی دودن دیگه کمین جمعه میخوانه امین آرم امی خراب نکنه ما اخترس میفتم صبح باری درسای خو یاد کدم این ما صبح از شما پس کم درسایشو پرسان منو خوب آره بچه رو باری نشامش اره اگه مولگیر کردی اوه استاد خوبی جا تجاره؟ شکر بچه بخی کمارم در نمجا کم متن کنم بیشین بیشین اوزایی باکل کیا این استاد عزیزه که مرده کلاس دا اون درس میده حالی که آبروی پیش از یار دارم پیش از باکل که باید نره او بچه تو پیش کس نگی که ما از تو اروپی خواستم خواه؟ اره ما مزاق کدوم او بچه کجا؟ برم سن کاربار او بچه یعنی چیز کاربار داره تو والا ما قدر عدالت دارم دیگه خدا را شکر کاروبار ترمیم کرنے دیگه مردم از ما خسته خلاص نیه تا اینکه ساعت دیگه اشگاه جلده بچه دیگه که بیخ چیشته ای طالبه نشناختی؟ بچه او طالب تو چیز کار نی؟ ما استاد تیچر شدم خب بچه دارسی فرسی دیر دیگه هم خوب بچه ما همیشه می تمامیر گفتم اگه مینا بخوانه خونده کو چیز میشه امو بچه عجیدک جای امو معلوم نمیشه
امو بیچرگاه تازه نش دیر کنم بچه عجیب بود دیگه. خیر روز بچه نکنه. روز بچه هر کس که بخانه خونده دم خموشه خونده اصیل موشه. روز اوستو تنها یک بچه جنیه دی جامعه اسموکی ملی نشه. خدا خبر هزار دیگه ما میدرسته. تمام بچه ازی کس بله مادر پدره که بشرو نمیده. آخ کمر بچه بچه که دکتر بوریم. بوریم ما مسل وظیفه بوریم اگر شما اولادای خروس تربیت ندی بله تعلیم چی کار نکرد امزی بیچرگاه دی تمام از راه بور میشه خود کنشم کوشش کرد یا خوب یک دانشجوی خوب شعر مگه کس نوکر از ما نیست که باید بخش از ما کار کنه ما باید خودگان ما غم بخوریم شعر چی درسته که نکس نمسو نکس غمخور قوم باید که غم خورم و خود ما بخوری نمیگیرنه نمیشونه دنیا چه میشه کور گوشه شکر قوم خودگان از ما باید کوشش کنه و کار کنه وگرنه ای جامعه از موزی قدم بدتر بشه باید یکم مشروب صورت همزی طرفی جوانا کنه یکم مریض کار کنه